ناراحتم برای کودکان پاک مینا، برای ناو مظلوم روی آب، برای راه امامت، برای درد خیابان رسالت، برای مادران چشم انتظار، برای پدران کنار مزار، برای دستان جامانده جوان، برای نوزادی که روزگار ندادش امان. غضب دارم از نجس زادگان، به اصطلاح نجیب زاده، از سرمایه داران حرام زاده، از دین آغشته به خون، از قتل و غارت به شکل جنون، از زمین غارت شده با زبان توپ و تان.